دوستان عزیزم سلام، امیدوارم مثل همیشه حالتون خوب باشه و از زندگیتون لذت ببرید. تو این ویدیو میخوام به طور کامل بازار شوش تهران رو بهتون نشون بدم. بازار شوش برای خرید لوازم خونه، انواع ظروف کریستالی، ظروف استیل و لوازم آشپزخونه بهترین انتخابه. با من همراه باشید و لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری اون رو تماشا کنن. این بنای نمادین از دروازه غار تهرانه که به دوره ناصرالدین شاه قاجار مربوط میشه. در گذشته در اطراف تهران 12 دروازه وجود داشته که یکی از اونها تو این مکان بوده. بازار شوش یکی از قدیمی ترین بازارهای ایرانه که در جنوب تهران و منطقه 12 قرار داره. تو این بازار میتونید انواع ظروف آشپزخونه، لوازم برقی خونه و لوازم دکوراتیو و با تنوع خیلی زیادی خریداری کنید. علاوه بر مغازه‌های بازار، تعداد زیادی مرکز خریدم وجود داره که چند تا از بهترین هاش رو تو این ویدیو بهتون نشون میدم. امروز پنجشنبه است و ساعت حدود 1 عصره. معمولا آخر هفته ها دستفروشای زیادی تو این خیابون میان و بازار شلوغ‌تر میشه. من تو این ویدیو بخشای زیادی از بازار رو بهتون نشون میدم. در کنار بازار اصلی که حس و حال سنتی و قدیمی داره، مرکز خریدای زیادی هم ساخته شدن که محیط آرومتر و لوکس‌تری دارن. طبقه همکف این مرکز خرید به فروش انواع ظروف آشپزخونه اختصاص داره و طبقه اولش مخصوص لوازم دکوراتیو که برای من خیلی جذابه. تو این طبقه انواع مجسمه، ساعت، گرامافون، تابلوهای نقاشی و خیلی چیزهای دیگر رو میتونید خریداری کنید.
اینجا هم یکی از مرکز خریدای جدید و بزرگ بازار شوشه که من قبلا ویدیوی کاملش رو توی پیج گذاشتم. لینکش رو بالای صفحه براتون میذارم که اگه دوست داشتید تماشا کنید. مسیر دسترسی به بازار مناسبه و شما میتونید با خودروی شخصیتون به بازار بیاید و یا از وسایل نقلیه عمومی استفاده کنید. ایستگاه مترو شوش هم به بازار نزدیکه و تاکسی‌ها و اتوبوس‌های زیادی شما رو به میدون شوش میرسونن.
دوستای عزیزم، ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری اون رو تماشا کنن و اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزهای آینده به جاهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.